اسین، چی شده؟ صدات پشت گوشی یه جور دیگه بود. ببینم همه چی خوبه؟ ببین الینا، من یه آدم خیلی رکی هستم و اهل پیچوندن و این حرفا نیستم. واسه همین هرچی ازت میپرسم لطفاً راستشو جواب بده. اسین، داری منو میترسونی. لطفاً بگو چی میخوای بهم بگی؟ تو دانشگاه مختلط درس خوندی نه؟ شایدم دانشگاه دخترانه رو دوست نداشتی. نه اینجوری نیست. تو دانشگاه همه خب با هم دیگه بودن. منظورم دخترها و پسرها. و کسی فکر نمی‌کرد که دخترها جدا باشن و پسرها جدا. چطور؟ نه، منظورم اینه که با پسرها ممکنه دوست بوده باشی. لطفاً نگو کاملا نه، چون خودم هم اون دورانو گذروندم. دوستی خاصی نداشتم. آره، در صورت نیاز حرف می‌زدم. هم کلاسیان بودن، بالاخره کاری چیزی پیش میومد. ولی الان چه وقت این حرفاست؟ چرا میپرسی؟ این حرفا چیه میزنی؟ نه، منظورم اینه که مثلا دوست خاصی داشته باشی از اون دوران. نه، من با هیچ پسری دوستی نداشتم و الکی خوشم نمیاد با یه پسری صمیمی بشم. نمیدونم چرا داری این حرفا رو به هم میزنی. گفتن دلیلش مهم نیست. ببین، اگه میخوام با یه دختری تمام عمر زندگی کنم، پس دونستن اینا حق منه، مگه نه؟ آره، ولی یهویی چرا انقدر کنجکاو شدی؟ دلیلش چی؟ نه، دلیل خاصی نداره. الینا، من فکر میکنم که تو هنوز یه دوستی داری و هنوزم که هنوزه باهاش در ارتباطی. نه، اصلا اینطوری نیست. حرفمو باور کن اسین، حتما توهم زدی. اگه حرفی یا چیزی اذیتت میکنه لطفاً واضح بگو. چرا اینجوری پیچیده حرف میزنی؟ چیزی نیست الینا، من فقط همینجوری پرسیدم. به هر حال میخوای چیزی بخوری؟ من گرسنه نیستم. فکر کنم دیگه باید برم. باشه، هر جور راحتی. تا ماشین باهات میام. جناب، شما عشقم ازم بگیرین و من اسمشو به زبون نگرم. من و الینا از زمان دانشگاه همو دوست داریم. اول اون علی آقا اومد و الان شما اومدین بینمون. این که اشتباه نه؟ ولی کار ما پشت پرده است. فقط یه دکمه رو فشار بدم و بعدش اون الینای شما و داستان عشق ما توی تموم شهر مشهور میشه.